به خدا قدیم مهاجرت ارج و قرب داشت. یکی میرفت خارج یه طایفه پوزشو میدادن. من خودم دایم رفته بود ژاپن مرده میسوزید. بابا زمان دایی من اگه یکی میرفت به خاطر نبود امکانات بود. الان این همه امکانات چیه؟ شما میدونی رأس ساعت 3 برق میره، رأس 5 میاد، فردا میدونی رأس 2 میره، رأس 4 میاد. جدول داری، نظم داری. ببین همه چیز اینجا رو نظم و برنامه است. تابستون میدونی آب نیست، برق نیست ولی گاز هست. زمستون گاز نیست، برق نیست ولی آب هست. تکلیف معلومه. تابستون بخور، زمستون بخواب. بهارم بیدار شو سر حال، فصل جفتگیری هم هست. هاتونو از اینجا بذاریم بیرون، میفهمین هیچ جا مثل اینجا ارزونی نیست. اینجا یه چی میخری مثلا 4 میلیون تومان، فکر میکنی گرون خریدی. همینو هفته دیگه ازت بپرسن چند خریدی، میگی من اینو 4 تومان تو ارزونی خریدم. خب من همیشه تو ارزونیم دیگه. هفته دیگه میفهمیم. از فراوونیه دیگه به چشممون نمیاد. او مثال بزنم، یه هوا چیه؟ میری خارج نفس میکشی، یه اکسیژن، تمام. اینجا ماشاءالله نفس بکش، اکسیژن هست، نیتروژن، سرب، مازوت، پتاسیم، لیتیوم برومید، زادان. نصف جدول مندلیوفو داری. اونا که رفتن اونور میدونن. میری سر کار، فضای کاری سرد، لای مش غریبه، ناآشنا. حیف اینجا نیست فضای کاری گرم. همه یه خونه بادن. آقا مروتی رئیس، معاون آقازاده مروتی، رئیس هیئت مدیره خانم مروتی، رئیس امور اجرایی دوماد مروتی، رئیس حسابداری طوله مروتی، زید مروتی منابع انسانی. با جناقم که چیزه. اگر تورم نشه دارم حقوقامو جمع میکنم، اگه بدن به راحتی یه خونه 40 متری نقلی 37 سال دیگه اطراف زیاران خریدم. زیاران کجاست؟ من چه میدونم؟ فرشته خودتون 37 سال پیش میدونستین کجاست؟ تو رشته. میگم نرید به خاطر همین.